درودهای فراوان و واقعا احساس غرور از حضور دو روزنامه نگار ایرانی، نیلوفر حامدی و الهی محمدی، در دادگاهی که یک ملای شیعه، همین دو نفری که میبینید، یک ملای شیعه واقعا میخواد حکم بده، در اونجا میان و میگن که من به کاری که کردم افتخار کردم، افتخار میکنم. چه کار کرد؟ اون مسئله کشته شدن واقعا دردناک مهسا امینی رو اینا افشا کردن. ببینید حضور اینها رو در ورزشگاه آزادی و قبل از اون ببینید. ورزشگاه آزادی منتظر ما بمون، ورزشگاه آزادی منتظر ما بمون. امروز دادگاه این دو روزنامه نگار شجاع، روزنامه نگاری که البته روزنامه نگارانی که البته وظیفه روزنامه نگاریشون را انجام دادن، اونها به دستور سردبیر روزنامه رفتن برای تهیه گزارش و بعد هم گزارش دادن که چگونه مهسا امینی در اون جلسه‌ای که رژیم سعی کرد اون رو واقعا یه جوری ماسمالی بکنه و قول معروف، اونها فیلمشون رو منتشر کردن و بعد اونها زندانی شدن و دادگاه دو روزنامه‌نگار شجاع برگزار شد. ما به اونها افتخار میکنیم، واقعا کارشون غرورآمیز بوده. به هر حال در دنیای رسانه ها اصلا این یک رسمه که روزنامه‌نگارا میرن به دنبال خبر و حقیقت رو به مردم میگن. به هر حال ما به الهی محمدی و نیلوفر حامدی تبریک میگیم و واقعا جز احساس نفرت از اون کسی که رئیس این دادگاه هست نداریم و در همین جا از شماها میخوام که به دیگر قسمت‌های برنامه ما بپردازیم. چهارشنبه 26 ژوئیه 2023، چهارم مرداد ماه ایرانی، یک سال به پاریس 2024، یعنی بازی‌های المپیک تاریخی باقی مونده در همین شهر پاریس که هم همه ورزش جهان خودشون رو دارن آماده میکنن. هدف پاریس سال آینده است و میدونید که در مسابقات قهرمانی جهان شنا که همین هفته در یوکوهاما اتفاق افتاد، در ژاپن اتفاق افتاد، برگزار شد، یک قهرمان 21 ساله به نام مرچاند، لئون مرچاند، اومد در حضور فلز، یکی از پر افتخارترین شناگران تاریخ، اومد یکی از رکوردهای قدیمی او رو پاک کرد و به هر حال نشون داد که دور دور جوان هاست. در ایران دور دور کیه؟ دور دور وزیری که واقعا برکنار شده و او برای آخرین نمایش‌های مذبوحانش دسته سینه‌زنی را انداخته، همین آقای سجادی که به هر حال خیلی امید بسته بودن چون اون قبلا دونده بوده، میتونست شاید مثلا ورزش رو از دست این رؤسایی که اومدن هیچ کدومشون اصلا ورزش نمیدونستن، از ورزش نبودن، کاری بکنه، اما به هر حال اون ورزش در دست سپاه پاسداران، امنیتی ها، اطلاعاتی ها و حراستی هاست و همه رؤسای ورزشی الان از سپاه پاسداران اومدن. این واقعا مسخره است. آیا مسئولان ورزش جهان، رئیس کمیته بین‌المللی المپیک این چیزا رو نمیدونن؟ حتما میدونن، اما چشم‌پوشی میکنن. به هر حال خبری هم خوندم که ورزش ایران در آستانه تعلیق قرار داره. باید ببینیم که به کجا میرسه این مسئله. به هر حال از نادر جهانبانی، رئیس سازمان پیشین ورزش ایران که توسط جنایتکاران ملای شیعه اعدام شد و کار سازمان تربیت بدنی و اشخاصی سپرده شد که نه ورزشی بودند، نه مدیریت داشتند، نه اصلا به ورزش علاقه ای داشتند. نخستین اونها هم حسین شاه حسینی بود که باغدار سیب بود در کرج و آخرین اونها همین آقای
سجادی بود که الان برکنار شده، اما دارن ثبت میکنن که به نوعی آبرومندانه اعلام کنن که او استفاده داد. به هر حال این ورزش ایران کاملا سیاسیه و به هر حال میبینید در همین سالهایی که همین آقای سجادی بوده رئیس وزیر ورزش ایران، بیش از 100 ورزشکار نخبه ایران از ایران فرار کردند و به کشورهای دیگه پناه بردن. یکی از اونها میترا حجازی پوره که به فرانسه اومده و در اینجا همین هفته‌ای که گذشت قهرمان مسابقات سرعت شد. میترا حجازی پور برای یکی از شطرنج‌بازان است که نامش در تاریخ شطرنج ایران مانده، به علت اینکه در 10 سالگی نایب قهرمان جهان شد در 10 سالگی. و بعد خودش میگه که زمانی که اون مسئله حجاب پیش اومد و به هر حال اون دوشیزه ای رو که رفته بود روی موحد، خانم موحد که رفته بود روی یک جایگاهی ایستاده بود و روسریش رو روی چوب گرفته بود، اون الهام بخشش بوده. و به هر حال بعدش در مسابقات، در یکی از این مسابقات حاضر نشد روسری سرش بکنه و بعد از تیم ملی اخراج شد، به فرانسه اومد، در اینجا الان قهرمان مسابقات شطرنج سرعت زنان شده در جیبه بلیتز و به حال افتخار آفرینه. و حالا پیش از اینکه به بقیه این مسائل بپردازیم، تصاویر این هفته رو ببینید با آرش علی. تصاویر رو دیدید که با اون صحنه کوتاه کردن مو توسط یک خانم ایرانی به پایان رسید و در ما در آستانه سالگرد کشته شدن مهسا امینی هستیم و به هر حال این جنبش هرگز به پایان نمیرسه، همچنان ادامه داره. اما در این همین صحنه ها لذت فوتبال در ورزشگاه های اوکراین و سیدنی رو دیدید که رکورد شکستن، 75,000 تماشاگر برای یک مسابقه استرالیا در برابر حریفش اومده. اینها تصمیم گرفتن که ورزشگاه ها رو دیگه بزرگتر بکنن، به جاهای دیگه منتقل بکنن. بعد به هر حال این رویداد بزرگیه برای ورزش زنان. میدونید در فینال رسمی همین چند ماه پیش ومبلی نزدیک به 80,000 نفر اومده بودن برای مسابقات. واقعا بهتون بگم، من که دنبال میکنم این مسابقات جام جهانی فوتبال زنان رو، لذت میبرم از فوتبال واقعی، نه اون چیزی که در ایران ادامه داره. به پایان این برنامه نزدیک میشیم، یادآوری میکنم که زن، زندگی، آزادی همچنان در همه جای دنیا ادامه داره، همه به رسمیت شناختن و این رژیم رفتنی است. همراه علی کارگردانمون، رضا صدا و دیگر همکارانم در تلویزیون ایران فردا با شما بدرود میگم. با امید روزهای روشن‌تر وطن.